به نام خدا، به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. این جلسه 14 از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌های برق هست. توی این جلسه به طور کامل نمای روبروی یک تابلوی AVR یا اتوماتیک ولتج رگولاتور رو بررسی کردیم. تمامی دیوایس ها، رله رگ DA و پوش باتون ها، تمامی لامپ سیگنال ها و وضعیت مستر یک، مستر دو یا ایندیویدوال رو روی این تابلو به صورت کامل توضیح دادم. این موارد از این بابت مهم هستند که بعدا وقتی میریم سراغ نقشه های اسکیم یا سرکت دیاگرام متوجه بشید که اساساً سلکتور سویچ مستر یک، مستر دو یا ایندیویدوال چی هست، یا رله یا پوش باتون های مربوطه چی هستن و وایرینگ پشت تک تک اینها رو توی نقشه های مداری یا اسکماتیک خواهیم دید. پس توصیه میکنم که تا پایان این ویدیو با من همراه باشید و امیدوارم که براتون مفید باشه. قبل از شروع درس، اگر جلسات قبلی این دوره رو ندیدید، همین الان از لینکی که در گوشه سمت راست این ویدیو مشاهده میکنید میتونید به جلسات قبلی این دوره دسترسی پیدا بکنید و توصیه میکنم حتما اون جلسات رو ببینید و بعد بیایید سراغ این جلسه. نقشه‌ای که ملاحظه می‌فرمایید مربوط هست به نمای روبروی تابلوی AVR مخفف اتوماتیک ولتج رگولاتور هست که برای کنترل اتوماتیک ولتاژ ترانسفورماتورها در پست‌های برق استفاده میشه. این تابلو مربوط هست به یک پست 63 به 20 کیلوولت و المان هایی که روی این تابلو هست رو با همدیگه بررسی میکنیم که بعدا وقتی که نقشه های اسکماتیک دیاگرام رو نگاه میکنیم متوجه بشید که هر کدوم از این کلید هایی که یا پنجره آلارم ها یا پوش باتون هایی که روی این تابلو هست به چه صورت اولا تغذیه میشن، دو اینکه چه عمل کردی دارن و به چه صورت نقش یا کنترلی یا مانیتورینگ رو برای ما ایفا میکنند. از بالا اگر دقت بفرمایید دو تا پنجره آلارم اینجا هست که آلارم های مربوط به ترانسفورماتورها رو اینجا به شما نشون میده و در بین اینها دو تا سلکتور سویچ هست. سلکتور سویچی که با شماره 15 مشخص کرده در این نقشه نقش مستر یک یا مستر دو یا ایندیویدوال رو داره، یعنی یک سویچی هست که با استفاده از اون شما میتونید ترانسفورماتور یک رو به صورت مستر مشخص کنید، یعنی تپش وقتی که تغییر میکنه تپ ترانس دوم از ترانس اول پیروی خواهد کرد و اصطلاحاً ترانس یک مستر هست و ترانس دوم اسلیو هست و اگر در حالت مستر دو این رو قرار بدید در اون صورت ترانس دوم به عنوان مستر هست و ترانس اول از تپ ترانس دوم تبعیت خواهد کرد، یعنی با هر تغییری توی کنترل ولتاژ ترانس دوم وقتی که به صورت مستر قرار بگیره تپای ترانس اول هم تغییر خواهند کرد به صورت اتوماتیک. یک حالت دیگه هم داره که با نام ایندیویدوال هست که به صورت مستقل از هم اینها تپ چنجرهاشون عمل خواهند کرد. سلکتور سویچ شماره 22 هم وضعیت ساب استیشن یعنی کنترل از داخل پست یا کنترل از طریق اسکادا رو به شما میده و این قابلیت رو به این صورت ایجاد میکنه که معمولا در حالت اسکادا هست مگر اینکه بخوایم سرویس کنیم این تابلو رو یا ترانسفورماتورها رو که توی وضعیت ساب استیشن اون رو قرار میدیم با هماهنگی که با دیسپاچینگ انجام میشه. لامپ شماره 21 در حقیقت لامپی هست که وضعیت پارالل بودن ترانسفورماتورها رو نشون میده که وقتی که به صورت روشن بشه به رنگ سبز رنگ هست و نشون میده که وضعیت پارالل بودن ترانسفورماتورها اوکی هست.
پوش باتون هایی در پایین این لامپ نصب شدن. 4 تا پوش باتون داریم، شماره 18، 25، 26 و 27 که به ترتیب شماره 18 پوش باتونی هست که با زدن اون میتونید اون صدای آلارم و هورن رو به صورت آف در بیارید و معمولا هر کدوم از این پوش باتون ها به یک رنگ هست. معمولا این پوش باتون به رنگ آبی هست. پوش باتون شماره 25 هم حالت اکنالجمنت یا اکسپت هست که وضعیتی که ایجاد شده رو بعد از اینکه شما سرویس کردید به صورت هر کدوم از این آلارمایی که به وجود اومد میایید و این رو اکسپت میکنید یا اکنالج میکنید اصطلاحاً. پوش باتون بعدی مربوط به لامپ ریست هست، شماره 26 و پوش باتون آخر هم پوش باتونی است که برای تست لامپ ها و مطمئن شدن از عملکرد صحیح لامپ ها و سالم بودنشون اینجا نصب شده. معمولا اولی به رنگ آبی هست، دومی به رنگ قرمز هست اکنالجمنت یا اکسپت هم بهش میگیم، و حالت ریست به رنگ سبز رنگ هست و حالت پوش باتون تست به رنگ مشکی هست. میرسیم به بخش اصلی، رله کنترل ولتاژ، که در حقیقت توی این رله کل تصمیمات تنظیم ولتاژ گرفته میشه که از نوع رگ DA هست و با تگ F101 اینجا مشخص شده. در سمت راستش هم نمایشگر تپ پوزیشن هست که اون شماره تپ رو نشون میده برای ترانس شماره 1. در پایینش هم برای ترانس دوم دقیقاً همون رله رگ DA هست استفاده شده و تگ F102 داره و تپ ترانس دوم هم اینجا تپ پوزیشنش با این ایندیکیتور مشخص هست. یه سری پوش باتون و لامپ سیگنال این پایین هست که برای هر دو تا ترانسفورماتور شبیه هم هست. یکیش رو توضیح میدم و برای دومی هم به همین صورت هست. شماره 4 مربوط هست به امرجنسی استاپ. شماره 19 لامپ سیگنالی هست که نشون میده در صورتی که مدار تغذیه DC رله رگ DA با مشکل مواجه بشه، این لامپ سیگنال روشن میشه و به رنگ قرمز هست. شماره 14 هم لامپ سیگنالی هست که معمولا به رنگ سبز رنگ هست و نشانگر تپ چنجر فعال رو به ما میده و به عبارت وقتی که موتور تپ چنجر فعال هست و تپ رو جابجا میکنه، این لامپ سیگنال که به رنگ سبز رنگ هست روشن هست. شماره 1 2 تا پوش باتن هست که یکیش به رنگ قرمز هست برای ریزینگ تپ هست و برای بالا بردن تپ چنجر هست و یکیش هم برای پایین آوردن تپ هست. شماره 2 سلکتور سویچی هست که مربوط هست به حالت آتو یا منوال، یعنی اگر بخوایم تپ چنجر ما به صورت اتوماتیک کار بکنه این سلکتور سویچ رو روی حالت آتو میذاریم و اگر بخوایم به صورت دستی این رو تغییر بدیم و تپ رو جابجا بکنیم میاریمش روی حالت منوال. شماره 3 هم در حقیقت یک لامپی هست و لامپ سیگنالی هست که نشون میده که تپ چنجر در وضعیت لوکال هست و معمولا به رنگ زرد هست این لامپ سیگنال. و شماره 23 هم مربوط هست به خرابی موتور تپ چنجر، چنانچه که موتور دایورتر سویچ اون تپ چنجر با مشکلی مواجه بشه این لامپ سیگنال که به رنگ قرمز هست روشن خواهد شد. اینها برای ترانس شماره 1 بود. اگر ترانس شماره 1 رو همونجوری که بالاتر عرض کردم توی وضعیت مستر 1 قرار بدیم، هر تپی که اینجا هست این رله هر تپی رو که برای این ترانس 1 ببینه میاد و برای ترانس دوم هم در وضعیت پارالل
خودش به صورت اتوماتیک اعمال میکنه. و حالت برعکس هم اگر مستر 2 قرار بدیم این سلکتور سویچ رو که در ابتدای ویدیو عرض کردم، سلکتور سویچ 15، اگر توی مستر 2 قرارش بدیم، این رلی رگ دی ای با تگ F102 یعنی ترانس دوم به عنوان مستر هست و تب‌هایی رو که این ترانس با توجه به توزیع لود میاد و اعمال میکنه روی ترانسفورماتور، به دنبالش برای این ترانس هم اعمال خواهد شد و تنظیم ولتاژ مبناش ترانس دوم هست و توزیع‌باری که روی ترانس دوم هستش. لامپ سیگنال ها، سلکتور سویچ و پوش باتن هایی که زیر این ترانس و رلی مربوط به تنظیم ولتاژ ترانس دوم هم هست، عین همون حالت بالا هست که دیگه توضیح نمیدم. در پایین هم 2 تا تست بلاک در نظر گرفته شده. این شماره 8 برای تست بلاک های مربوط به ترانس شماره 1 هست و تست بلاک ترانس شماره 2 هم با شماره 12 نشون داده شده. مورد خاصی روی نمای روبروی این تابلو نیست، بیشتر ابعاد و اندازه هست که طبق استاندارد پهنای این اوپنینگی که نیاز هست برای تابلوها 80 در 80 هستن. ارتفاعش هم 2.2 هست که بالاش لاک قرار داده شده و معمولا وزن این تابلو هم به خاطر اینکه مجموع تجهیزاتی که داخلش هست خیلی وزن زیادی ندارن، به همین خاطر برای لیفتینگش از 2 تا لاک در 4 تا لاک روی این گوشه های سقف این تابلو استفاده شده که برای لیفتینگ استفاده میشه. ولی اگر این تابلو فرضاً داخلش یک کلیدی یا تجهیزی داشته باشیم، ایر سرکت بریکر فرض کنید داخل یک تابلویی باشه، حالا این تابلوها که از نوع حفاظتی هستند و کنترلی، ولی اگر برای یک تابلوی در نظر بگیرید که یک کلید فرضاً ACB توش باشه، ما ناچاریم که نحوه لیفتینگ رو بر اساس دستورالعمل و متفاوت با این بیایم و پیاده سازی کنیم و از بالا این تابلو رو همونجور که قبلا فکر میکنم اشاره کردم توی ویدیو قبلی نباید لیفت بکنید. امیدوارم که این مطالب براتون مفید واقع شده باشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و چنانچه نظر یا سوالی دارید حتما توی کامنت ها بنویسید و این تنها کاری هست که و انتظاری که هست که از شما دوستان عزیز دارم. مرسی، فعلا تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.